من از تجربه شخصی خود سخن میگویم. من مسئول اولین رادیوی آزاد بخصوص رادیوی مستقل زنان هستم. من برای اولین بار در افغانستان کاری رادیوی آزاد زنان را تجربه کردم. هر آغازی با دشواری ها همراست. اما من با دشواری ها مبارزه کردم و خرسندم که اکنون رادیوی ما یک تجربه 30 ساله غنی و قابل تعمیم دارد. این رادیو رادیوی صلح است که در زمان حاکمیت طالبان از جبل سراج به فعالیت آغاز نمود. ما از طریق این رادیو نه تنها با زنان حتی با مردان کار میکنیم، زیرا اگر مردان حقوق زنان را احترام نکنند و هر برادر حق خواهر، هر شوهر حق همسر و هر پدر حق دختر خود را رعایت نکند، رعایت کند، به صورت کل حقوق زنان در جامعه تحقق می‌یابد و مشکلات موجود از میان برداشته می‌شود. نام ما زکیه زکی، رئیس رادیوی صلح هستم و وکیل مردم ولایت پروان هستم و در ضمن سرمعلم لیسه نسوانی جبل سراج می باشم. ساعت 7 صبح اینجا جبل سراج است. آواز ما را از رادیو صلح می شنوید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امروز سه شنبه مورخ 5 اوت سال 1382 خورشیدی مطابق است با 24 فوریه سال 2004 میلادی. نشرات رادیو صلح روی موج اف ام فرکانسی 96.7 مگاهرتز از جبل سراج پخش می‌گردد. در آغاز توجه کنید به تلاوت آیات چند از کلام الله مجید که توسط الحاج استاد قاری برکت الله سلیم قرائت گردیده است. سحرگاهان به گلزار شگوفان، پرستوی بهاران خواهد آمد. کبوتر نامه زرین به منقار، ز اوج کوه ساران خواهد آمد. ز پای تپه تقدیر برخیز، فراز قله با تندر درآمیز. زارین و دهقانان محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. صحت و سلامتی شما را از خداوند جل جلاله ما دستن در کاران برنامه زراعت و اقتصاد خانواده یا کشت خوب حاصل خوب خوشحال هستیم که باز هم وقتی برنامه زراعت فرا رسیده. در این برنامه خواستیم روی مشکل اساسی از حفاظت و تنوع حیاتی نباتات و همچنان آفات گدام‌ها برای شما دهقانان معلومات بدهیم. ما که کرده باشیم در حفاظت غلجات گدام‌ها. حفاظت انواع نباتات برای چی صورت می‌گیرد؟ قراری که همه ما می‌دانیم نباتات برای حیات ضروری پنداشته می‌شود. نباتات توسط انرژی آفتاب و توسط عملیه فوتوسنتیشن نمواد اساسی زندگی را که برای بقای ما ضرور است تهیه می نماید. لذا حفاظت نباتات برای بقای ما کاملا حیاتی می باشد. انواع مختلف نباتات در اثر فعالیت های انسانی توسط محیط زیست آنها رو به انقراض می رود. نوشته کرده که این جانب محمد ظاهر محصل صنف دومی پانزه طب پانتون البیرونی از ولسوالی کوبندها. اولا سلام خود را برای فرد کارکنان و دست اندرکاران رادیوی صلح تقدیم می دارم. بعد از مسئولان رادیوی صلح می خواهیم یک صندوق پستی رادیوی صلح در ولسوالی کوبندها نصب کنند تا پیشنهادات خود را به رادیوی صلح بفرستیم. ما البته خواسته ها و آرزوهای ما می بود که یک وقتی را یا یک زمانی را ما به حیث یک زن
یا یک زنی فعال در جامعه خود باشم تا بتوانم در این را خدمت بیشتری برای زنای این مردم افغانستان بکنم. به این لحاظ ما خواستم که از این طریق خدمتی را برای مردمم بخصوص برای زنای افغانستان انجام بدم. ما پیام ما به تمام زنای افغانستان است. پیامی است که خواهرای ما که اگر در خارج از کشور هستند یا در داخل از افغانستان هستند یا در هر ولایتی هستند یا در قرا و قصباتی که زندگی میکنند، پیام ما ای است که ما قانون اساسی را، ما پیشتر بر شما گفتم که ما وکیل مردمی ولایت پروان هستم در تصویب قانون اساسی، ما قانونی جور کردیم، قانونی را تصویب کردیم به نفع زنای افغانستان. زنا به پا بخیزن، حقوقی از دست رفتهشان دوباره به دست بیارن. ما قسمی که در قانون اساسی جایگاهی را برای زنای افغانستان قائل شدن، پیامی ما همیست که دست به دست هم بدهن تا در راهی به دست آوردن سواد که یکی از مشکلترین بخشی زندگی زنای افغانستان تشکیل می ده. در تقریبا 70% مردمی افغانستان بخصوص زنای ما بی سواد هستند، بکوشند تا از این سواد بهره بگیرند و دومی که میتونن زنای افغانستان خود کاندید بکنن، حقوق خود به دست بیارن، رای بدن، در انتخابات شرکت بکنن و چیزی که از نگاه اسلام خداوند برای ما حق داده، اسلام برای ما حق داده، او را به دست بیارن. پیام ما همیست که فعالانه در راهی به دست آوردن حقوقشان کوشش بکنن، سعی بکنن که تا این حقوق از دست رفتهشان در طول 5 سالی که طالبا حکم روایی کردن در افغانستان او را تلافی بکنن. شنونده های ارجمند، خواهرانی عزیز، خوشحال هستیم که باز هم نماینده های ولایات مختلف از زیر خیمه لوی جرگه قانون اساسی گرد هم جمع شدن. خواستیم از محترمه ملاله جویا نماینده ولایت فرا صحبتی داشته باشیم. میخواستم یک سوال دیگه پرسون کنم. وقتی که همچه ورکشاپ ها دارید میگردن، زنها چگونه میتونن از حقوقشان به شهر کابل و ولایت دفاع بکنن؟ یعنی چگونه میتونن این نقش بازی بکنن؟ وقتی که زنها آگاهی لازم به دست بیارن، وقتی که زنها خودشان به این عقیده برسند که رهایی زنها، کلید رهایی زنها به دست خود زنها است، وقتی که زنها خودشان از خود شهامت و جسارت به خرج بدن و موانع را از سر راه خود پس کنند، وقتی که زنها خودشان آماده شوند، حاضر به قربانی شوند، چرا که حق چیزی نیست که ما ساده به دست بیاریم. تا زمانی که ما قربانی ندیم، همه دیگه تاریخ کشور خود ما شاهد هستیم، ما زنای قهرمانی داشتیم که شهامت های به خرج دادن، خلاصه قربانی های را دادن و مشوقین امروزی ما میتونن محسوب شوند که باعث الهام و سرمشق ماستن. اما تو ما باید با درسگیری از و باید ما هم کوشش کنیم که همو آگاهی لازم را به دست بیاریم، باز بدون در نظر داشته ملاحظه کاری، سازش کاری، سوستی، بیتوجهی، خودسری و آگاهانه عمل کنیم. در زندگی خو گاهی وقتی انسان گاهی خوش می باشه، گاهی خوش می شه. من به می خوش هستم که جامعه ما ترقی پیدا بکنه، زنای ما بتونه کار بکنن، نه تنها ما بلکه تمام زنای افغانستان می تونن کار بکنن. وقتی من خوش می شوم که وطن ما بازسازی شوه، وطن ما شگفان شوه، تمامی زنها و دخترای جوان ما درس بخونن، مکتب برون، کار بکنن، پسته های کلیدی دولت به دست بیارن. زمانی که فابریکات افغانستان جور شوه، زنای بیسواد ما برونده و فابریکا کار بکنن، کلینیک های ما، شفاخانه های ما که تا که مشکلاتی از نگاه صحی نداشته باشن، بخصوصی که مرگ و میر در افغانستان خیلی زیاد است، از این نگاه کدام مشکلی نداشته باشن، او وقت ما خوش میشم و بخصوصی که اولاد از این وطن خوبتر و بهتر کار بکنن و او وقتی که رادیوی سال یک رادیوی سرتاسری شود، ما وقت خوش می باشیم.